تیتر اول امشب: کمیابی انسولین در ایران. رئیس سازمان غذا و دارو میگوید کمبود مقطعی است. 2 هفته تا انتخابات آمریکا، رقابت نفسگیر دونالد ترامپ و جو بایدن و جنجال بر سر دخالت‌های نامحسوس شبکه‌های اجتماعی و پایان فستیوال فیلم لندن. یک دور دیگه منتخب مخاطبان شد. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما و خوش اومدید. کمبود انسولین قلمی در ایران صدای بیماران دیابتی رو درآورده. قبل از برنامه با چندین داروخانه در تهران تماس گرفتیم و بیشترشون گفتن که موجودی کافی ندارن. 5 میلیون بیمار دیابتی در ایران الان نگران روزهای آیندن. رئیس سازمان غذا و دارو ایران گفته این کمبود مقطعیه و دلیلش هم مشکلات مربوط به انتقال ارز به شرکت‌های تولید کننده خارجیه. کاربران ایرانی هم در شبکه‌های مجازی با هشتگ انسولین نیست دارن خبرها و انتقادات مربوط به این موضوع رو منتشر میکنن. در طول برنامه به کمک کارشناسان خبرنگارانمون این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی میکنیم. اول از همه بریم سراغ دکتر آلان فتوحی، متخصص داروشناسی بالینی از استکهلم، سوئد. دکتر فتوحی، چقدر میدونم که بالاخره تعداد زیادی از ایرانی ها هستن که به این انسولین نیاز دارن و اینطور هم نیستش که اصلا وجود نداره، به سختی به دست میاد. میخوام ازتون بپرسم که به دست نیومدن اون در کوتاه مدت و بلند مدت چه تأثیری میتونه بر روی بیماران بذاره؟ ببینید، انسولینی که الان کمبودش هست در ایران نوع آنالوگ هست. انواع دیگه که رگولار بهشون گفته میشه تولید داخلیش وجود داره و کمبودی نیست. ولی این نوع آنالوگ که با مهندسی ژنتیک درست میشه و خاصیتش این هست و فرقش با انواع معمولی و انواع قدیمی تر این هست که هم سریعتر کار میکنه و هم یک نواختر در بدن پخش میشه و کار میکنه و بعضی از بیماران میدونیم که حدود 600,000 بیمار به اصطلاح دیابتی در ایران از اون جمع 5 میلیون بیمار دیابتی نیاز به تزریق انسولین دارن. بعضی از این بیماران بدون دستیابی به این نوع از انسولین نمیتونن اون کنترل مناسب میزان انسولین خون رو به دست بیارن و با توجه به اینکه میدونیم که انسولین بسیار حیاتی است برای تنظیم قند خون و کمبود به اصطلاح کم شدن سطح قند خون یا بالا رفتن سطح قند خون در اثر نوسانات انسولین میتونه مرگبار باشه برای بیماران در کوتاه مدت و در دراز مدت هم عوارض زیادی قلبی عروقی، کلیوی و عصبی و غیره میتونه داشته باشه، بر روی چشم میتونه داشته باشه. به همین دلیل تنظیم دقیق قند خون بسیار مهم هست و حتی در شرایط کنونی که متاسفانه آمار تعداد به اصطلاح فوتی‌های کرونا رو هم امروز داشتیم که 337 نفر بود، این مسئله برای دیابتی ها وجود داره که به اصطلاح اونا آسیب پذیرتر هم هستن در مقابل بیماری کووید 19 متاسفانه و این هم میتونه مزید بر علت باشه اگر کنترل مناسب بیماری اونها صورت نگیره. ممنونم از شما دکتر آلان فتوحی از استکهلم، سوئد. با ما اجازه بدید که وضعیت رو از زبان سارا، یک داروساز در تهران، هم بشنویم. تابستون سال گذشته این کمبود انسولین تو کشور شروع شد، به طوری که اومدن سهمیه انسولین رو از داروخانه‌های معمولی گرفتن و انسولین فقط تو داروخانه‌های دولتی و منتخب توزیع شد که متاسفانه از اوایل امسال این وضعیت بدتر هم شد و داروخانه‌های منتخب و دولتی هم به صورت محدودتری انسولین دریافت می‌کردن، به طوری که الان بیش از 2 هفته است که انسولین های نوورپید، نوومیکس و لنتوس تو هیچ کدوم یک از داروخانه‌های دانشگاه تهران من جمله 13 آبان متاسفانه توزیع نشده. انسولین قلمی که تو ایران داریم که در واقع بهشون میگیم انسولین های آنالوگ، این انسولین ها به خاطر دستکاری که تو پروتئینشون صورت گرفته سرعت اثرشون تغییر کرده که یا خیلی سریع اثر میکنن، رپید اکت بهشون میگیم، یا خیلی یک نواخت و آهسته دارو آزاد میکنن یا اصطلاحاً لانگ
دایرکت. از بین این انسولین های آنالوگ که حدوداً 7 نوع هستن، فقط یک نوع اخیراً تولید داخل شده که گلارژین نام داره که ماده مؤثره این انسولین ساخته داخل چینی هست و انسولینی که از این ماده مؤثره چینی ساخته میشه تاییدیه و اجازه فروش رو توی امریکا و اتحادیه اروپا و استرالیا نداره. به خاطر همین پزشکان و بیماران هنوز نسبت بهش اعتماد 100% ندارن. خب ضمن اینکه قیمت این انسولین با قیمت برند اصلی که ساخت فرانسه هستش هم یکی هستش. یک ویدیو دیگه هم هست که همین چند دقیقه پیش یکی از بیننده ها برامون فرستاد، این رو هم با هم ببینیم. در زیست‌بوم فناوری است که این روزها جهش تولید را نشانه گرفته است. از اون از همون روزها علت این کمبود رو از رئیس سازمان غذا و دارو پیگیری کرد. یعنی بیماران دیابتی همچنان با مشکل کمبود انسولین دست و پنجه. امروز خط تولید انسولین قلمی ایرانی افتتاح شد تا مسیر دسترسی 400,000 بیمار دیابتی. خب متاسفانه اون گزارش به اشتباه پخش شد، ولی پرور خوشنام روزنامه‌نگار از اربیل با ماست. آقای خوشنام، وضعیت الان در عراق چطور است؟ همین چند روز پیش خبر از این رسید که تعداد زیادی از داروهای ایرانی یا داروهای از مقصد ایران در نقاط مختلف عراق به خصوص در اقلیم کردستان به فروش میرسه. شما میدونم که در منطقه خودتون رفتید و بررسی کردید، اوضاع الان اونجا چطوره؟ ببین، مسئله قاچاق دارو یکی از مشکلات قاچاق است در کل عراق و همچنین در اقلیم کردستان. یعنی حتی امروز هم نزدیک در پنجوین بخش دیگری هم مرز با ایران در سلیمانیه باش، یک محموله دیگری که تعدادش کمتر دیگه پلیس اون رو گرفته. مشکل اینه که کل مرزهای عراق بر روی، یا بیشتر مرزهای عراق اینطور بهتر بگم، که بر روی همه کالاهای ایرانی چه از این طرف از اون طرف بازن. یعنی قاچاق میشه گفت نقش اصلی رو بازی میکنه. اتفاقا در حین صحبت شما داریم این تصاویری هم میبینیم که از یکی از داروخانه ها در اربیل عراق، اتفاقا فکر میکنم خود شما گرفتید، داره منتشر میشه که نشون میده که داروهای ایرانی در اونجا هستند. در مورد اینکه این 19 کامیونی که از ایران به عراق رفته، آیا جزئیات بیشتری مقامات عراقی دادن؟ جزئیات بیشتری نیست، ولی اون چیزی که در مطبوعات اینجا بیشتر منعکس شده، یعنی مثلا چه رسانه‌های عربی و کردی، اینه که ارتش عراق و آقای کاظمی می‌خواهد برای کنترل مرزها این محموله رو بیشتر یعنی در نظر گرفتن و میدونستن که میآید، اون رو متصرف کردن برای اینکه بیشتر به گروه‌های دیگری که این قاچاق رو انجام میدن یا از مرزها این دواها رو میارن بتونه کنترل کنه. چون این یکی از حتی شروط آمریکا هست و مسئله اصلاحات است که بایستی آقای کاظمی این رو در عراق دیگه حل کنه. ممنونم از شما. پرور خوشنام از اربیل عراق با ما. روزنامه وال استریت ژورنال مدعی شده فیسبوک 3 ساله که خبرها رو جوری توی صفحه اصلیش میچینه که منابع خبری چپگرا زیاد به چشم نیان و از طرف دیگه اون منابع خبری رو که باهاش رابطه تجاری دارن بیشتر دیده بشن. در یک خبر دیگه درباره رسانه‌های اجتماعی، حساب توییتر فرشگرد شبکه از افراد مخالف جمهوری اسلامی هم توسط توییتر محدود شده. این حساب 10,000 دنبال کننده داشت. اینجا در استودیو با ما آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی هست. آقای آرامش، این بحث شبکه‌های اجتماعی و دخالتشون هر روز داره داغ‌تر و داغ‌تر میشه. قبلا یک نظارت محدودی داشتن بر مسائل بسیار حساس، الان به نظر میاد که به صورت فعالانه دارن در روند سیاسی دخالت میکنن. ببینید، یک بحثی از بحث قانونی و قانون اساسی و مسئله آزادی بیانه. بحث دوم بحث سهامداران این شرکت ها هستند. به عنوان یک کمپانی خصوصی شما وظیفه اولتون ایجاد به قول معروف سود بیشتر هست برای سهامداران، اما از اون طرف هم شما موقعی که یک روزنامه نیستید، شما یک نشریه نیستید، یک پلتفرم به قول معروف سوشال میدیا یا پلتفرم اجتماعی هستید، از طرفی به عنوان کمپانی خصوصی اون مسائل متمم یک قانون اساسی به شما به قول معروف مقید و به قول معروف به شما اونجا جزئیات کننده نیست، اما از اون طرف هم بالاخره صدای مردم در میاد. حالا چی شده؟ توییتر
فیسبوک، کمپانی‌های دیگه آمدن این سری محدودیت‌ها ایجاد کردن. اما از اون طرف سوال مردم این هست در کشوری آزاد موقعی که میلیون‌ها یا صدها میلیون نفر دارن از این استفاده می‌کنن برای نشر خبر و برای گرفتن خبر، آیا محدودیت باید باشد یا نباشد؟ و دوم، بزرگترین خطر در ایالات متحده از طرفی مردم رو ایجاب می‌کند که کار خود را خوب انجام بدن، ولی از اون طرف هم ایجاب می‌کند بعضی موقع محدودیت ایجاد بکنن. خطر به قول معروف پرونده‌های حقوقی است. اگر شما باعث بشید کسی صدمه بخورد، اگر باعث بشید کسی به قول معروف ایجاد نفرت بکند، اون موقع کسی شخص ثالث میتونه علیه شما پرونده بیاره. و بازم گفتم وظیفه اصلی کمپانی خصوصی، چه بخوایم چه نخوایم، کمپانی اسلحه سازی، کمپانی انرژی یا کمپانی مثل فیسبوک، در مورد رسانه ها مثلا شما وضعیتتون با فاکس نیوز مشخص هست، به محافظه‌کاران نزدیکتر هست، MSNBC مثلا به لیبرال ها، ولی شبکه‌های اجتماعی مثل توییتر و فیسبوک دارن دست کم روی سطح نشون میدن که نه ما بی‌طرفیم و به جز موارد خاص دخالت نمی‌کنیم. ولی الان اسنادی که داره نشون میده، حالا بحث چپ و راست نیست، نشون میده که بالاخره اینها این عقاید سیاسی خودشون رو دارن به شکلی دخیل میکنن. من فکر میکنم عقاید سیاسی نیست، باز هم در مشاورت با گروه و تیم حقوقی داخلی و تیم‌های حقوقی خارجیشون هست که چجوری منافذ پرونده و منافذ ضعف حقوقی رو ببندن. ببینید شما موقعی که میرید شبکه مثل فاکس میدونید اکثریت اون کسایی که اونجا هستن محافظه‌کارن. کسی هم میارن به قول معروف ممکنه محافظه‌کار نباشه، اما اگه دیگه دعوت نشدید، اون بس خلاف متمم یک قانون اساسی نیست، یک کمپانی کاملا خصوصی. مسئله متمم یک این است که شما حکومت یا دولت نه شما رو بتونه جریمه کنه، نه زندانی کنه، نه تبعات داشته باشه برای آزادی بیان. یک مسئله دیگه هست، شما این انتخاب رو دارید که فاکس ببینید یا نبینید، انتخاب رو دارید که این روزنامه رو بخرید یا نخرید. اما الان که خیلی از مردم به جای تلویزیون یا روزنامه اطلاعات خیش را از توییتر، از فیسبوک، از گوگل یا حتی از اینستاگرام میگیرن و باعث به قول معروف ایجاد شبکه‌های اجتماعی شده، آیا متمم یک باید اونها به قول معروف اپلای بکنه و شاهد باشه یا نه؟ مسئله دوم مسئله این هست، اگر اینها بخوان ایجاد محدودیت هایی بکنن، محدودیت تا چقدر؟ از طرفی رفتن دست گروه های بسیار تندرو افراطی دست راستی رو بستن. حالا میبینیم یک نشریه مثل مادر جونز، نشریه بسیار محترم، مثلا یکی از سردبیران آقای دیوید کورن، ولی اونجا هم دارن محدودیت ایجاد میکنن. یک بالانس رو باید بکنن، ولی اینجا بازنده اصلی این شبکه‌های اجتماعی هستن و دارن اعتبار خیش رو نزد مردم از دست میدن. ممنونم از شماره‌اش آرامش. امیرحسین اعتمادی فعال سیاسی و عضو فراشگرد هم از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای اعتمادی، به نظر شما حساب توییتر فراشگرد قربانی یک که در واقع نزاع سیاسی شده یا فکر می‌کنیم بخشی از همین الگوریتم‌های عادی و فنی هست که باعث میشه مثلا حساب فراشگرد مسدود بشه؟ ببینید سوال سختی، برای اینکه ما در فراشگرد هیچ کدوم از مقررات توییتر رو نقض نکردیم. یعنی حتی ما تلاش کردیم که در این نزاع‌های سیاسی داخلی امریکا از حساب‌های رسمی فراشگرد توییتی له یا علیه کاندیداها نزنیم، وارد این منازعات نشیم، برای اینکه فراشگرد از اولی که تأسیس شد خودش رو پژواک صدای مردم ایران تعریف کرد. ما در حساب توییتر فراشگرد یا در شبکه‌های دیگه سعی کردیم صدای نوید افکاری باشیم، سعی می‌کنیم صدای منوچهر بختیاری باشیم، صدای زندانیان سیاسی باشیم، صدای اون فعالین باشیم که خطر می‌کنن، شعارنویسی می‌کنن، دیوارنویسی می‌کنن در داخل ایران و انتظار دارن که این منعکس بشه، بازتاب پیدا بکنن. برای من نمیتونم بگم که ما مقرراتی نقض کردیم که توییتر بخواد ما رو در واقع محدود بکنه، اما این الگوریتم‌های توییتر یا به هر حال سازوکاری که در توییتر هست به قدری غیر شفافه که این احتمال رو که یک دلیل سیاسی پشت ماجرا باشه زیاد میکنه. شما این سابقه هم داره، در همین هفته‌های گذشته چندین اکانت و حسابی که به هر حال فعالیت میکنن در توییتر در راستای اطلاع رسانی، در راستای مقابله با لابی‌های جمهوری اسلامی، اینها محدود شدن، ساسپند شدن، حتی تعلیق شدن، بسته شدن و این احتمال هست با توجه به اینکه ما همه دسترسی‌ها رو داریم به ایمیل فراشگرد، به شماره تلفنی که وصل به اون حساب، در کدایی که باید داشته باشیم. از نظر فنی هیچ مشکلی از طرف ما نیست. تا اینجا پیگیری ما جواب نداده و منتظریم که به هر حال یک پاسخی دست کم از حساب توییتر بگیریم. البته انتظار ما اینه که حساب توییتر کامل برگرده. امیرحسین اعتمادی از واشنگتن دی سی، ممنونم از شما. 15 روز به انتخابات آمریکا مونده و دو رقیب اصلی یعنی جو بایدن و دونالد ترامپ در حال رفتن به آخرین سفرهاشون برای جلب آرا، به ویژه آرای ایالت‌های مردد هستن. همکارم آرش علایی از مقابل ساختمان کنگره در واشنگتن با ماست. آرش، در این 15 روز باقی مانده رقابت‌ها بسیار تنگاتنگ هست و میدونم که چالش‌هایی در بعضی از ایالت‌ها هم از نظر قانونی ایجاد شده. از تازه‌ترین‌ها بهمون بگو.
بله، همینطور که شما هم گفتی رأیگیری زود هنگام الان در بیش از 43 ایالت آمریکا چندین روزه که آغاز شده و بیش از 28 میلیون آمریکایی تا حالا پای صندوق‌های رأی رفتن. همینطور که این رأیگیری‌ها ادامه پیدا می‌کنه، ترک‌ها در سیستم بوروکراسی اداری رأیگیری آمریکا هم یواش یواش خودشو داره نشون میده. مثلا در ایالت نیوجرسی دادستان یک پستچی رو به این اتهام که برگه‌های رأی پستی رو توش دست برده بوده و مخدوش کرده بوده 99 برگه رأی رو از جمهوری‌خواه به دموکرات تغییر داده بوده دستگیر کرد. همین اتفاق در ایالت آیووا افتاده، تعداد برگه‌های رأی مخدوش 9 تا بوده، این دفعه تغییر کرده بودن از دموکرات به جمهوری‌خواه. در ایالت‌های آریزونا، میشیگان، ایالت فلوریدا که هر ستای این ایالت‌ها مهم هست و جزء ایالت‌های سرنوشت ساز حساب میشه، دعوای قانونی بین کمپین بایدن و ترامپ بر سر قوانین جدید رأیگیری پستی ادامه داره و در ایالت میشیگان دادگاه عالی رأی داده به نفع جمهوری‌خواهان. این پیروزی بزرگی برای جمهوری‌خواهان و کمپین ترامپ، مخصوصا برای اینکه رئیس جمهوری آمریکا مدت‌ها صلاحیت رأیگیری پستی رو زیر سوال برده، گفته احتمال تقلب در رأیگیری پستی بسیار زیاد هست. این باعث میشه که الان آمار جدیدی که وجود داره نسبت به اینکه چقدر دموکرات‌ها رأیگیری پستی قرار انجام بدن، میگه 50% دموکرات‌ها میخوان از طریق پستی رأی بدن به خاطر شرایط پسا کرونا، اما جمهوری‌خواها میگن 90%شون میرن پای صندوق‌های رأی و حضوری رأی میدن. این دعواهای حقوقی که ممکنه به ابطال بسیاری از این برگه‌های پستی بیانجامه میتونه سرنوشت انتخابات آمریکا رو مشخص کنه. ممنونم از تو آرش علی خبرنگار ما. تصاویر زنده داریم از فرودگاه بین‌المللی مکارن در لاس وگاس. همونطور که می‌بینید هواپیمای ایرفورس وان رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا روی باند فرودگاه هست تا او رو از این ایالت کلیدی، همونطور که آرش علایی هم بهش اشاره کرد، به واشنگتن دی سی بازگردونه. آقای ترامپ در این ایالت‌های کلیدی مثل ویسکانسین، مثل نوادا، مثل میشیگان در این 15 روز باقی مانده تا انتخابات در تلاش هست تا بتونه آرای مردم رو به سمت خودش جذب بکنه. وزارت بهداشت ایران امروز اعلام کرده که آمار رسمی جانباختگان بیماری کرونا در 24 ساعت گذشته به رکوردی دیگر رسیده، 337 نفر. از طرف دیگه یه تحقیق تازه که پژوهشگران دانشگاه کیوتو در ژاپن انجام دادن نشون داده که مقاومت ویروس کرونا روی پوست بدن خیلی بیشتر از ویروس آنفولانزاست و بیش از 9 ساعت روی پوست زنده میمونه. ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد با ماست. آقای غفاری، برای من سواله که چطور 9 ماه 10 ماه طول کشیده تا دانشمندان به این نتیجه برسن که چقدر ویروس رو پوست بدن زنده میمونه؟ آقای فرزاد، ما دانشمندا دوست داریم مطمئن باشیم به حرفی که میزنیم، برای همین کارهای تحقیقاتی کمی زمان میبره و باید هر چقدر که میدونیم این زمان ملال‌آور هست و به فوت شدن افرادی منجر میشه، ولی مهم هست که حرفی که میزنن دانشمندا دقیق باشه و بهش اعتماد بشه. این هم همونطور که اشاره کردین جزء همون تحقیقاتی هستش که انتظار میره ما هرچی جلوتر میریم به این گزاره‌ها نزدیک بشیم و در امتداد بخش‌های تحقیقات زیادی هستش که روی صحبت روی نشستن ویروس رو سطوح مختلف انجام میشه، روی اینکه روی فلزات مثلا نیوپلاستیک میدونیم تا تقریبا 72 ساعت میشینه، روی مس ویروس مثلا 4 ساعت میشینه. این هم نشون داده شد روی جسد افرادی که کرونا گرفتن تقریبا تا یه روز بعدش 9 ساعت بعدش دیده شد که ویروس فعال هست، در مقایسه با آنفولانزایی که بیش از 2 ساعت این اتفاق نمیفته و این تاکید بر همون توصیه همیشگی ما داره، شستن مداوم دست و این یک مسئله بسیار جدی هست که میتونه ریسک شیوع رو کم بکنه. این هم باید به همین چشم بهش نگاه بکنیم، به اینکه اینها یک ریسک فاکتورهایی هستن، نشستن ویروس رو سطوح مختلف که با شستن دست ریسک اینکه ابتلا رو ما از این طریق به دهان بینی خودمون منتقل کنیم کم. ممنونم از شما. ماهان غفاری، همه‌گیرشناس از آکسفورد با ما. دانشمندان در یک تحقیق تازه در دانشگاه لند سوئد با جمع‌آوری داده‌های مربوط به میزان باروری زنان به این نتیجه رسیدن که دخترانی که مادرانشون در سنین بالاتر باردار شدن میزان باروری کمتری داشتند. دکتر شهره بسکی، متخصص و جراح زنان با ماست. خانم دکتر بسکی، این گزارش میتونه نگران کننده باشه برای خیلی، به خصوص در این قرن 21 که به هر حال زنان خیلی فعالتر هستند در کارهای
مثل مردها شرکت بکنن در همه جا و این نگرانی رو برای خیلی‌ها ممکنه ایجاد بکنه که آیا با بالا رفتن سن خطر داره که من بچه دار بشم یا نه؟ ببینید مقاله‌ای که منتشر شده توجهتون باید باشه که این در واقع در سال 1812 تا 1957 نگاه کردن به زنانی که در اون مقطع حامله شدن، بچه دار شدن و دخترای اونها در این مقطع چه زمانی بچه دار شدن، آخرین بچهشون رو چه سنی داشتن. از روی این میگن که این امکان وجود داره چون اونا دخترهای اون مادرایی که در سن بالا حامله شدن خودشون در سنهای بالا حامله نشدن، پس معلومه که ممکنه که تخمک ها کوالیتیش یا کیفیتش بیاد پایین. ما این رو میدونیم که کیفیت تخمک در سن بالاتر از 40 سال میاد پایین، میدونیم که سقط جنین زیاد میشه. اینا دانسته‌های جدیدی نیست و تمام خانمایی که میان 40 سال به بالا میخوان حامله بشن تستای مشخصی وجود داره که اینها رو میتونیم 99.9% بگیم داون سیندروم دارن یا ندارن. ولی من اعتقاد ندارم که این تحقیق میتونه اینو بس بدیم به خانم‌های قرن 21. اصلا شما نگاه کنین عمر متوسط خانم‌ها در هلند در این تحقیق در اون سال قرن 19 بوده فقط نزدیک زیر 50 ساله عمر متوسط، ولی در قرن 21 در واقع الان 80 ساله. یعنی ببینید چقدر فرق کرده. سلامت خانم‌ها همونطور که میدونیم اینکه در محیط کار بیشتر فعال هستن و آگاهیشون، دانستنی‌هاشون نسبت به بدنشون زیاده و اینکه چگونه سالم بمونن. یعنی شما باید بدونین که کاملا ما با یک جمعیت کاملا مختلفی، شما نمیتونین به قول معروف سیب رو با گلابی مقایسه کنین. یعنی خانم‌های سن 40 سالی رو که 50 سالگی عمر متوسطشون بود با کسایی مقایسه کنین که میان در سن 80 سالگی عمر متوسطشونه و خیلی سالمتر هستن، پزشکی پیشرفت کرده، همه اینا باعث میشه. ولی به هر حال ما میدونیم که کیفیت تخمک‌ها بعد از 40 سال پایین میاد. اینا به طور مشخص و خانم‌ها به خاطر اینکه اعتقاد دارن و میدونن که این وجود داره، به نظر من فشار روشون نخواهد بود برای اینکه این دانسته طبیعی همه خانم‌ها هست. ممنونم از شما دکتر شهره بسکی. تشکر از شما. کارگران شهرداری حمیدیه 15 ماه که حقوق نگرفتن. خبرگزاری ایلنا نوشته که این کارگران در حالی که برای تامین مخارج روزانه‌شون با فقر دست و پنجه نرم می‌کنن، از ترس بیکار شدن مجبورن بدون حقوق کار کنن. کارگران میگن شهرداری برای پرداخت حقوقشون بودجه نداره. مهرداد سید عسگری کارشناس اقتصادی از اسلو با ماست. آقای سید عسگری، دلیلش چه هستش که دولت هم نمیتونه حقوق کارگرانش رو بده؟ درود بر در واقع باید گفت که 450 میلیون تومان بودجه سالانه شهرداری حمیدیه هست که نیاز واقعی اون ما مینیمم 1 میلیارد تومان برطرف میشه، اما به دلیل مشکلات بودجه‌ای، مشکلات ارتباطات بالاسری پس از تشکیل این شهرستان در سال 1391 کماکان وجود داره و مشکلات اقتصادی که در خصوص منابع بودجه‌ای، در خصوص بحث ارزش افزوده، مالیات بر ارزش افزوده هست، این اجازه را نمیده که درآمدهای شهرداری پایدار بشه یا بالا بره. این رو اگر در کنار این بذاریم که شهردار الان حمیدیه الان شهردار نداره، پیمانکار الان چند وقتی وجود نداره، یعنی این کارگران فقط در سر کار حضور پیدا میکنن و بسیار نجیب هستن و منتظر میشن که بعد از 7 ماه 8 ماه 10 ماه یک علل حسابی رو بهشون بدن. چون قرارداد ندارن، در نتیجه از حقوق بیمه بیکاری و یا حقوقهایی که بر اساس خطر بخواهد اونها رو تحت پوشش قرار بدهد ندارن و این مشکل کماکان ادامه داره و حالا باید ببینیم که طی روزهای آینده چه اتفاق جدی خواهد شد، چون وضعیت رو در شهر حمیدیه به یک نقطه بسیار خاص و بحرانی رسونده. ممنونم از شما مهرداد سید عسگری از اسلو با ما. تصاویر زنده داریم از دادگستری ایالات متحده آمریکا. لحظاتی پیش این دادگستری اعلام کرد که 6 افسر روسی در ارتباط با تلاش برای نفوذ به شبکه‌های کامپیوتری
مورد در واقع تعقیب وزارت دادگستری ایالات متحده آمریکا هستند. این 6 نفر متهم هستند که در انتخابات فرانسه در المپیک زمستانی و در کسب و کارهای آمریکا تلاش کردند که نفوذ بکنند. مخاطبان جشنواره فیلم لندن یک دور دیگر رو به عنوان فیلم برگزیده این جشنواره انتخاب کردند. جشنواره‌ای که زیر سایه بحران کرونا شروع شد و به صورت مجازی و با نمایش محدود فیلم در سینماها به پایان رسید. همکارم امید حبیبینیا اینجا با ماست با توضیحات بیشتر از این که چه گذشت در این جشنواره. خب فرض جشنواره 64مین جشنواره فیلم لندن به طور متفاوتی برگزار شد، به خاطر اینکه خب به خاطر بحران کرونا خیلی‌ها نتونستن، خیلی از مشتاقانی که هر سال میرفتن و این جشنواره رو میدیدن نتونستن برن به سینماها و خب جشنواره فیلم لندن همیشه معروف بوده به عنوان جشنواره‌ها، یعنی شما بهترین فیلم‌های جشنواره‌های دیگه به خصوص جشنواره قبل از اون مثل کن، ونیز، لوکارنو رو میتونستین تو اون جشنواره ببینید، ولی خب امسال به شکل متفاوتی برگزار شد و امسال حالا کاری که اومدن از مخاطبان، هم مخاطبان محدود جشنواره‌ای که وجود داشت، اومدن ازشون خواستن که بهترین فیلم رو انتخاب کنن که فیلم یه دور دیگه یا اسم دیگه هم داره به اسم مست، ساخته توماس وینتربرگ، کارگردان دانمارکی، بیشترین رأی آورد و به عنوان فیلم برگزیده مخاطبان معرفی شد. داستان فیلم اگه به صورت خلاصه بخوام بگم اینه که یک معلم میان سال از همه زندگیش در واقع دلزده میشه و روی میاره به سمت مشروبات الکلی. ممنونم از امید حبیبینی اینجا در استودیو با ما و به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. ممنون از همراهیتون. این برنامه رو میتونید به زودی در یوتیوب ببینید و ساعتی بعد هم با زیرنویس فارسی. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعدی، بدرود.